سلام، حمید عبداللهی هستم و اینجا توی این ویدیو میخوام بهتون یه سری نکاتی رو بگم که به شما کمک میکنه که زمان طراحی و ساخت یک دستگاه بهتر و راحت‌تر تصمیم بگیرید که شاسی اون دستگاه و تجهیزتون رو با پروفیل‌های صنعتی آلومینیومی طراحی کنید و بسازید یا با پروفیل‌های آهن. خیلی وقتا دیدم افراد که میگم منظورم مهندسای طراح مکانیکه، مرددن تو این که شاسی دستگاهشون رو با پروفیل‌های آلومینیومی در واقع طراحی کنن و بسازن یا با پروفیل‌های آهنی. اینجا من مواردی رو که میگم میتونه یه چک لیستی بشه برای شما. این چک لیست رو به خاطر بسپارید یا انتهای فیلم بهتون یه اسلاید نشون میدم، یه عکس ازش داشته باشید که هر زمان به این چالش برخوردید یه مرور کلی بکنید، ببینید خواسته هاتون چی هستش و بر اساس این خواسته هایی که از اون تجهیز دارید یه جمع‌بندی کلی بکنید و انتخاب صحیح رو داشته باشید. خب به چه مواردی باید توجه بکنیم؟ اولین و مهمترین موردی که باید توی این مواقع بهش توجه کنیم استحکام و دوام مورد نظر ما از تجهیزمون هستش. ببینید به طور کلی میدونیم که استحکام و دوام آهن خیلی بیشتر از آلومینیومه. چرا؟ به دو دلیل. دلیل اول این که مدول الاستیسیته بالاتری نسبت به آلومینیوم داره. دلیل دوم اینه که اتصالاتی که توی شاسی‌های آهنی هست اتصالات جوشکاری شده است و مقاومت بیشتری داره، به شرط اینکه جوشکاری صحیحی باشه. اما خب توی آلومینیوم اتصالات به صورت پیچ و مهره‌ای هستن و پیچ و مهره‌ای بودن اتصالات آلومینیومی باعث میشه که اون تجهیز ما نسبت به ارتعاش یه مقداری ضعیف‌تر باشه. یعنی اگر قرار ما توی این تجهیز ارتعاش داشته باشیم، احتمال این که پیچ و مهرات در اثر این ارتعاشات شل بشن، باز بشن و شاسی از اون حالت اولیه خودش خارج بشه هست. خب این دلیل بر این نمیشه که پروفیل آلومینیومی استحکامش برای استفاده توی شاسی دستگاه ها استحکام پایینیه. چرا؟ چون که این پروفیل های صنعتی آلومینیومی طراحی شدن با یک سری فرم های خاصی که در واقع مقاومت بالاتری نسبت به پروفیل های چارگوش معمولی دارن با همین جنس آلومینیوم. و اگر که یرافالات و اتصالات صحیح و مناسبی رو شما برای در واقع متصل کردن این پروفیل ها به هم انتخاب بکنید و استفاده بکنید، میتونه استحکام بسیار قابل قبولی رو به شما بده. منتها میگم ترجیحاً بهتره که زمانی که ارتعاش داریم توی تجهیزمون، مثلا ارتعاشات خیلی زیاد یا بارهای خیلی سنگین داریم، بهتر از پروفیل‌های آهنی استفاده بکنیم. برای اینکه یه دید کلی پیدا کنید نسبت به مقاومت پروفیل صنعتی آلومینیومی نسبت به پروفیل آهن، یه تحلیلی توی سالید ورک من انجام دادم. بریم نتیجهشو با هم ببینیم. خب ببینید اینجا یک پروفیل صنعتی آلومینیوم هست که من ابتدا و انتهای این پروفیل رو مقید کردم، فیکس کردم و یک بار 1500 نیوتنی رو روی سطح این پروفیل در واقع اعمال کردم. حالا این تغییر شکلی که شما می‌بینید خیلی اغراق‌آمیزه. بریم ببینیم که چه نتایجی حاصل شده. خب همونطوری که می‌بینیم پروفیل آلومینیومی تنش نهاییش 2.15/10⁸ اینو به خاطر بسپارید. و این هم کانتور در واقع تنش‌هایی که در اثر این بار 1500 نیوتنی به این پروفیل ما اعمال شده.
بریم کانتور جابجاییش رو ببینیم. خب این کانتور جابجاییش ببینید، ماکسیموم دیسپلیسمنتی که این پروفیل داشته توی قسمت مرکز قطعه بوده به میزان 0.7 میلیمتر، یعنی 1500 نیوتن بار روی این پروفیل باعث شده این پروفیل در قسمت وسط 0.7 میلیمتر دچار در واقع تغییر شکل بشه. خب بریم ببینیم توی پروفیل آهن چه اتفاقی افتاده. خب اینم پروفیل آهنم. اینم بگم طول هر دو تا پروفیلم 1 متر من در نظر گرفتم برای این تحلیل. اینجا هم سر و ته پروفیل رو مقید کردم، فیکس کردم و یک بار 1500 نیوتنی روی سطح اعمال کردم. کانتور تنش رو اول ببینیم. خب اینجا کانتور تنش پروفیل آهن رو میبینیم. ببینید تنش تسلیم پروفیل آهن این یه پروفیل 40x40 آهنه با ضخامت 2.6 ضخامت استاندارد دین و چیزی که توی بازار ما هم عرف هستش. ببینید میزان تنش نهایی رو اینجا نوشته 2.35×10⁸. خب توی آلومینیوم هم ما عددی که داشتیم برای تنش تسلیم 2.15×10⁸ بود. چرا اینقدر اینو به هم نزدیکن؟ کانتور جابجایی پروفیل آهن رو ببینیم تا بهتون بگم چه اتفاقی افتاده. ببینید پروفیل آلومینیوم تو قسمت مرکزیش 0.7 میلیمتر در واقع خم شده بود، جابجا شده بود، اما پروفیل آهن ماکسیموم در واقع جابجاییش 0.25 میلیمتره. چرا؟ با اینکه میزان تنش تسلیمشون با هم اختلاف چندانی نداشت ولی میزان جابجایی خیلی اختلاف داره. توی آلومینیوم ما میزان جابجایی در اثر اعمال نیرومون 3 برابر پروفیل آهنه. دلیلشون مدول الاستیسیته است که من ابتدای صحبتم خدمت شما گفتم. خب نکته بعدی که باید بهش توجه بکنی وزنه. ببینید الزام وزن تجهیز ما چی هست؟ آیا محدودیت وزن داریم؟ آیا تجهیز ما نباید وزنش از یک حدی بیشتر باشه یا نه اصلا میخوایم تجهیز ما یک تجهیز سبک وزن باشه؟ اگر دنبال وزن کمتر هستین ترجیحاً باید بریم به سمت اینکه از پروفیل‌های صنعتی آلومینیومی استفاده کنیم، چون که این پروفیل‌ها چیزی حدود 50% نسبت به پروفیل آهن سبک‌ترن. اینم میگم نسبت به پروفیل آهنه که با کمترین ضخامت استاندارد دین هست. من بررسی کردم، دارم این اعداد و ارقام رو به شما میگم. قطعاً اگر ضخامت پروفیل آهنشتون بیشتر باشه خب وزن بالاتری خواهید داشت. خب نکته بعدی چیه؟ مقاومت به خوردگی. آیا این تجهیز قراره جایی ازش استفاده کنیم که رطوبت بالایی داره و باید نسبت به خوردگی مقاومت داشته باشه؟ ببینید به طور کلی پروفیل های آلومینیومی به خاطر لایه نازک اکسید که روی سطحشون هست نسبت به خوردگی مقاومت پیدا میکنن. اما اگر قراره از پروفیل آهن استفاده بکنیم و این تجهیز بره توی فضاهای مرطوب استفاده بشه، ببینید اینجور جاها دیگه واقعا پروفیل آهنی به صورت خام اصلا پذیرفته نیست و اگر میخواید از پروفیل آهنی استفاده بکنید حتما باید
به فکر یک پوشش محافظتی براش باشید. حالا این پوشش محافظتی میتونه یه آبکاری خیلی خوب باشه، یا اینکه در واقع از رنگ استفاده بکنید، رنگ‌های کوره‌ای یا رنگ‌های هوافوش کنه. خب نکته بعدی که باید بهش توجه کنیم بحث مدولاریتی و سهولت اجراست. ببینید پروفیل‌های آلومینیومی به خاطر در واقع شیارهایی که دارن و اینکه اتصالاتشون پیچ و مهره‌ای هست، خب خیلی راحت‌تر مونتاژ و دمونتاژ میشن. و اینکه اگر شما نیاز به اصلاح داشته باشید جایی از شاسیتون، خیلی راحت میتونید با باز و بسته کردن چند تا پیچ یا اضافه کردن یه تیکه پروفیل یا یه گراف، خیلی راحت تغییری که مد نظرتون هست، یه اصلاحی که میخواید بکنید، تجهیزی که میخواید اضافه بکنید روی در واقع شاسیتون، با چند تا پیچ و مهره خیلی راحت قابل انجامه. اما توی پروفیل‌های آهنی، یعنی شاسی که شما با آهن جوشکاری کردید، ساخته شده، اگر شما بخواید توی این جور شاسی‌ها در واقع تغییر ایجاد بکنید، یه چیزی رو اصلاح بکنید، معمولاً اینطوریه که باید شما شاسی رو بشکافید، یعنی با سنگ برش بزنید، جای جوش قبلی تمیز بشه، پروفیل جدید برش زده بشه، بیاد دوباره از نو جوشکاری و مثل آلومینیوم سهل انجام نیست اصلاحات. نکته بعدی بحث هزینه است. ببینید به طور کلی پروفیل‌های آلومینیوم و یراقالاتش، اتصالاتش، هزینه‌شون خیلی بالاتر از پروفیل آهنه. اما با توجه به این که سهولت مونتاژ دارن پروفیل‌های آلومینیومی، هزینه نیروی کار رو میاره پایین. باید ببینید که در واقع شما چه امکاناتی رو دارید و کدوم یکی از این دوتا گزینه میتونه برای شما کم هزینه تر باشه. نکته دیگه ای که باید بهش توجه کنیم بحث ظاهر و زیبایی کاره. ببینید به طور کلی پروفیل‌های صنعتی آلومینیومی توی تجهیزات صنعتی یک ظاهر زیباتر و بروزتری دارن نسبت به پروفیل‌های آهنی، که البته خود همین هم میتونه سلیقه‌ای باشه. در نهایت این شما هستید که تصمیم میگیرید که ظاهر پروفیل‌های آلومینیومی رو برای تجهیزتون میپسندید یا پروفیل‌های آهنی که به رنگ دلخواهتون رنگ شده باشه. این 6 تا نکته رو من براتون گفتم. میتونید از این اسلاید یه عکس تهیه کنید داشته باشید. اگر جای مردد بودید توی انتخاب بین پروفیل آهن و آلومینیوم، یه مروری بکنید این عکس رو یا توضیحات من رو مجددا ببینید، شاید که بتونه کمکتون بکنه که کدوم یکی از این دو گزینه، یعنی پروفیل‌های صنعتی آلومینیومی یا پروفیل آهن رو برای ساخت شاسی تجهیزتون استفاده بکنید.